دوستان سلام، وقتتون بخیر باشه. به خانه دوست خیلی خوش اومدید. من دنیا هستم و توی این اپیزود میخواستم راجع به این چند روزی که گذشت باتون صحبت کنم. در مورد اختلاف نظرهای زیادی که با هم دیگه داشتیم، در مورد صداها و اخبار دلهره آوری که میشنیدیم و در مورد اون حالت پا در هوایی که هممون تجربهش کردیم و متاسفانه هنوزم ادامه داره. همچنین میخواستم یه اشاره کوتاهی هم بکنم به کتاب زندگی، جنگ و دیگر هیچ نوشته اوریانا فالاچی. این چند وقت من تجربه ها و برخوردهای مختلفی داشتم. اختلاف نظر خیلی زیاد بود، چه تو فضای مجازی چه تو دنیای واقعی. هرچند که یه جاهایی واقعا ناراحت می شدم و حرصم می گرفت و انتظار داشتم یک سری بدیهیات رو یه عده درک کنن، اما با این حال بازم برام طبیعیه، چون اگه قرار بود همه هم نظر باشیم که دنیا گل و بلبل می شد. با چند تا دسته آدم مختلف هم روبرو شدم. اولیش آدمایی بودن مثل خود من که خیلی حساس بودن، دائم در حال چک کردن اخبار بودن، تحلیلا رو میخوندن، میخواستن ببینن ساعت به ساعت چه اتفاقی داره میفته. مورد بعدی آدمایی بودن که اتفاقا بالعکس، با اینکه از شرایط مطلع بودن، میدونستن چه اتفاقی داره میفته، اما روتین زندگیشون رو حفظ کرده بودن. از نظر من اینا آدمایی بودن که نه تنها بیخیال نیستن، بلکه مدیریت شرایط بحران رو خیلی خوب بلدن. البته این نظر شخصی منه و فکر میکنم یه روانشناس بهتر میتونه راجع به این موضوع صحبت کنه و اصلا بگه درست هست یا غلط. یه دسته دیگه هم بودن که عموماً سنشون بالاتر بود و خودشون به دو گروه تقسیم می شدن، یا از این ور بوم می افتادن یا از اون ور بوم، یا به خاطر تجربه جنگ قبلی خیلی آدمای حساسی بودن و نمی خواستن یک سری اتفاقات دوباره براشون تکرار بشه، یا اینکه بالعکس می گفتن بابا اینی که شما الان داری می بینید جنگ نیست، جنگ اون چیزی بود که ما تجربهش کردیم. حتی زیر پست آخر منظورم اپیزود آخر کاناله، من 2-3 تا کامنت داشتم که لطف کردن و تجربه هاشون رو با هم در میون گذاشتن و به شخصه بعد از سیل و زلزله و رکود اقتصادی و کرونا اصلا دلم نمیخواد اونا رو هم تجربه کنم. یه برخوردایی هم داشتم که رو اعصاب بود، اما یه ذره خنده‌دار هم بود. من 2 نمونهش رو براتون مثال میزنم. اولیش این که همسایه بالایی ما که خدا رو 100,000 مرتبه شکر این ویدیو رو نمیبینه، من مطمئنم، یه دختر خانم خیلی ناز و کوچولو دارن که من فکر میکنم این بچه بیش فعاله. هر موقع که این بچه از این ور خونه میدوید میرفت اون ور خونه و سر و صدا میکرد تو هر ساعتی از شبانه روز، من یه لحظه خشکم میزد، گوش میدادم ببینم که این پدافند موشک زدن چیه. بعد که خوب توجه میکردم متوجه میشدم که بابا بچه طبقه بالاییه. کاری هم از دستم بر نمی اومد و هنوز عادت هم نکردم، به خاطر اینکه این مدت انقدر درگیر موضوعات مربوط به جنگ بودم، مثلا دست خودم نیست. یه مورد دیگه هم که برام پیش اومد، رفته بودم باشگاه و با یه خانومی هم کلام شدم و ایشون فهمیدن که من ساکن تهرانم و این مدت اینجا به خاطر شرایط جنگی. گفتن که آره شنیدم تهران خیلی از خونه ها رو دزد زده. منم گفتم که آره منم شنیدم، امیدوارم که برای خونه من اتفاقی نیفته. برگشت گفت که نه بابا مگه میشه نیفته، حتما میزنن. و من اینجوری بودم که یعنی چی؟ به جای اینکه دلداری بدی به من، و واقعا خندم گرفت. نمیدونم الان چه اسمی بذارم روی رفتارش که محترمانه هم باشه، به هر حال اینجا خانه دوسته، ولی واقعا خندم گرفت و از این دست اتفاقات میفته دیگه، فکر میکنم برای همه بیفته. خیلی دوست دارم که تجربه های شما رو هم بدونم که شما این چند وقت چه چیزهایی رو پشت سر گذاشتی، چه اتفاقاتی براتون افتاده. برام حتما بنویسین، هرچند که میدونم شرایط با هم فرق میکنه، ولی یه نفر سخت‌تر، یه نفر آسون‌تر. کسی مثل من که اومده خونه پدر مادرش قاعدتاً شرایط بهتری داره تا کسی که مجبور شده خونه زندگی رو ول کنه و حالا یه جورایی انگار یه مسافرت اجباری براش پیش اومده.
البته اگه بشه اسمش رو مسافرت گذاشت. من این چند وقت باشگاه رفتم، کتاب خوندم، با دوستان معاشرت کردم و همونطور که توی اپیزود قبلی گفتم که خیلی هم حالم خوب نبود و عملا پشت دوربین زدم زیر گریه پیشتون، دارم تلاشم رو میکنم که ادامه بدم، امید داشته باشم و امیدوارم که شما هم همین کار رو بکنید. حتی یه پکیج زبان 1 سال پیش خریده بودم و نصف نیمه مونده بود به خاطر شرایط کاریم و در واقع تایمم که محدود شده بود نتونسته بودم ادامه بدم. خواستم اونو دوباره شروع کنم و به خاطر قطعی نت نتونستم. میخوام بگم که تلاشم رو میکنم و فکر میکنم همسایه بالایی بچهش از خواب بیدار شد. باید جمع جور کنم اپیزود رو که سر و صدا خیلی شما رو اذیت نکنه. اما بریم سراغ کتابی که میخواستم بهتون معرفیش کنم. زندگی، جنگ و دیگر هیچ، نوشته اوریانا فالاچی. من این کتاب رو سال گذشته ترجمه خانم لیلی گلستان عزیز خوندم. اگه بخوام راجع به اوریانا فالاچی براتون صحبت کنم، ایشون یک خبرنگار زن ایتالیایی هستن که فوق‌العاده با جسارت بودن و خیلی از روایت‌هاشون تجربه عینی و شخصی خودشون بوده. خود همین کتاب رو هم شما وقتی میخونید یه جاهایی واقعا مو به تنتون سیخ میکنه اصطلاحاً. من خیلی دوست داشتم کتاب رو به صورت فیزیکی داشته باشم بهتون نشون بدم، ولی خب تهران جاش گذاشتم. یعنی اصلا نمیدونستم قراره راجع به این کتاب صحبت کنم. 2 تا اپیزود از خانه دوست رو به جنگ اختصاص بدم که همراه خودم بیارمش. یه جمله تو کتاب هست خیلی قشنگه، من اونو انتخاب کردم براتون بخونم. نوشته که یعنی دقیقاً زیر بمبارون بوده اوریانا فالاچی و می نویسه که بعد از بمباران چیزی که میماند سکوت نیست، یک وحشت خاموش است. و من فکر میکنم خوندن این کتاب خالی از لطف نباشه. به هر حال تجربه واقعی بوده که ایشون از سر گذرونده و فقط هم راجع به جنگ با توپ و تفنگ و اسلحه نیست، احساسات انسانی رو درگیر میکنه. راجع به ترس، راجع به امید، راجع به همدلی که میتونه وجود داشته باشه میتونه وجود نداشته باشه صحبت میکنه. یه جورایی یه جنگ درونی ما بین یه جنگ بیرونیه. یه جمله دیگه هم داره این کتاب که من فکر میکنم توی شرایط کنونی خیلی از ما بتونیم درکش کنیم، باهاش همزاد پنداری داشته باشیم. نوشته که در جنگ آدم‌ها بیشتر از گلوله ها از بیخبری میترسند. من فکر میکنم اینو خیلیامون الان با گوشت و پوست و استخونمون درکش میکنیم. اگه میخواستم خلاصه کتاب رو به صورت کامل توی این اپیزود جا بدم خیلی طولانی میشد. در نتیجه سعی کردم یک در واقع گریز مختصری داشته باشم و توضیح بدم مثلا کتاب راجع به چیه، فضای کتاب چطوریه که شما تصمیمتون رو بگیرین. اگه دوست دارین یه اپیزود از خانه دوست رو به خلاصه کتاب زندگی، جنگ و دیگر هیچ نوشته اوریانا فالاچی اختصاص بدم، حتما تو نظرات برام بنویسین. مرسی که تا اینجای اپیزود همراه هم بودید. منتظر خوندن تجربیاتتون هستم. چنان نماند، چنین نیز هم نخواهد ماند. این روزها هم میگذره و امیدوارم که نهایتا هر اتفاقی میفته به نفع مردم سرزمینم باشه. هدف خانه دوست اینه که با هم و در کنار هم پیشرفت کنیم، رشد کنیم و آرامش داشته باشیم. این خونه با حضور شما گرم میمونه. پس سابسکرایب رو فراموش نکنید. من دنیا هستم، همراه شما در خانه دوست. یادتون نره اینجا همیشه چراغش روشنه.